دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون ترافل خرمایی درست کنم که هم یه میان وعده سالمه و هم خیلی خوشمزه است. برای درست کردن این ترافل احتیاج داریم به خرما، بیسکویت ساده، گردو، کره، پودر نارگیل، کنجد، ترافل رنگی. کارمون رو با له کردن خرماها شروع میکنیم. اونا رو خوب میکوبیم. و بعد با یه قاشق صاف و یک دستشون میکنیم. تا به این شکل در بیان. حالا نوبت بیسکویت ها. اونا رو به قسمت های کوچکتر تقسیم میکنیم و توی مولینکس میریزیم. و حسابی خوردشون میکنیم. تا به این شکل در بیان. حالا بیسکویت های خرد شدمون رو به خرماها اضافه میکنیم. و بعد خوب با هم ورزشون میدیم. موادمون آماده است. کمی از موادمون رو بر میداریم و به اندازه های مساوی توپک های گرد درست میکنیم. من برای مغز ترافل ها از گردو استفاده می کنم، اما شما میتونید بادوم، پسته، فندق و با چیزهایی که دوست دارید پرش کنید. حالا کره رو داغ میکنیم و روی ترافل ها میزنیم. و بعد ترافل هامون رو توی موادی که از قبل آماده کردیم مثل کنجد، ترافل رنگی و پودر نارگیل میغلطونیم. و همین کار رو با بقیه ترافل ها هم انجام میدیم. به تمام ترافل هاتون اول کره بمالید، چون اگه این کارو نکنید مواد به روی ترافل هاتون نمیچسبن. میتونید ترافل هاتون رو هر طور که دوست دارید دیزاین کنید. ترافل های خرمایی شما آماده است؟ بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.